عجب صحنه ای. رفیق صمیمیم کنار کسیه که 6 سال باش زندگی کردم. جالبه. وقتی برات اهمیت نداشتم برات جالبم نباشه. اهمیت؟ من کل زندگیمو گذاشتم پای تو. تو چی؟ تو مگه رفیق من نبودی؟ علیرضا حرف واسه گفتن زیاد داری. چه حرفی؟ این با اینکه این همه سال رفیقت بوده خیلی بیشتر از تو منو درک می‌کنه، چیزی که هیچ وقت تو نبود. خیلی شجاعت میخواد. دروغ میگی، خیانت کردی. با اینکه میدونی همه اینا رو قراره یه روز تقاصشو پس بدی. رابطه 6 ساله ما رو با یه هفته چت کردن فروختی. آفرین. فکر کنم شرط ما هم اینجا تمومه دیگه، نه؟ من که بهت گفته بودم رفیق. رو سفیدم کردی. شرط بندیه، یه سرش برده یه سرش باخت. من تو رو کل زندگی میدونستم و الان کل زندگیمو باختم. خدافظ.